بسم الله الرحمن الرحیم. بس امروز ما از چپتر نمبر 6 IP subnetting. IP subnetting. IP گفتم اینترنت پروتکل subnetting. دیگه بعد از این روز درس سر از فردا قلم و کتابچه هم 100% نیاز میشه بر شما. باید خوب ورقای زیاد داشته باشین و قلم داشته باشین. 100% و 100% و 100%. هیچ کسی بدون قلم کتابچه سر فردا. IP subnetting. میخوانیم بخیر که IP subnetting چی است؟ objectives که شامل از این درس ما است. شما باز در کتابتان چک کنین که در این objectives کدام تاپیک ها شامل است که ما بخیر را کور میکنیم. یعنی تاپیک هایی که امروز کور میشه بخیر، امروز نه بلکه آیسته آیسته تا فردا تا اینمی لکچر ما خلاص میشه. FLSM خود سابنتینگ اول میخوانیم چی است. FLSM سابنتینگ، VLSM سابنتینگ، سامرایزیشن و سوپرنتینگ، اینها را باز انشاءالله ما میخوانیم تا آخر از این سابنتینگ خلاص شد. خب میایم شروع میکنیم سابنتینگ میخوانیم. اوکی، اینترودکشن سابنتینگ است. سوال است، اگه یادتان باشه ما دیروز یک تشبیه دادیم نتورک ها را، کلاس ها را و هاست ها را. توتال نتورک ها را به چی تشبیه دادیم؟ به تاونشیپ. و دیگه چیزها را، کلاس ها را باید به چی تشبیه دادیم؟ به بیلدینگ ها. صحیح است. و هاست ها را به چی تشبیه دادیم؟ به اپارتمان. اینال اینجا به خاطر از یک مثال ما آوردیم که بسیار ساده شما درک کنیم که سابنتینگ چی است. گفته میشه a person needed to have 100 apartment. یک نفر 100 اپارتمنت نیاز داره. انگلیسی اشتباه شده. Now which township you offer for this person. خب گفته که یک نفر 100 اپارتمان نیاز داره. 100 اپارتمان چی بود؟ هاست. 100 IP نیاز داره که به هاست اپلای کنه، یعنی 100 اپارتمان. اینال شما کدام تاونشیپ، کدام شهره که براشون پیشنهاد میکنین که حداقل هم 100 تایش خود در اوایل پوره شوه. which township گفته میشه که کلاس C. نه کلاس C در هر نتورکش چند دانه اپارتمنت یا چند دانه هاست میده؟ 255 دانه. امو 5 باز چی است؟ برادکاست آیدی است. خلاصه 254 دانه هاست آی پی میده در هر نتورک خود. خیلی میره میبینیم این هم یک چی است؟ تاونشیپ است. و در تاونشیپ C، در تاونشیپ C یک دانه بیلدینگ داریم، یک نتورک گرفتیم. یک نتورک گرفتیم، میگه که این نتورک چی است؟ از کلاس C است. This building is /24. It means /24 یعنی چی؟ که از کلاس C. چطور کلاس C؟ کلاس C 3 نتورک داره، 3 پورشنش نتورک است و هر پورشنش 8 است. 3 8 24 /24 یعنی 24 بیت کلاس C مربوط نتورک میشه. به این معنا انشاءالله درباره سلش هم بعداً میخوانیم. اینال میگه Now say how many apartment we have in this building. چقدر اپارتمان داریم ما در این بیلدینگ؟ یک نتورک از خودش توتال چند دانه بیلدینگ داره؟ چند دانه اپارتمنت داره؟ 255 اپارتمنت داره توتال. یک نتورک است یعنی یک بیلدینگ و 255 اپارتمنت داره، یعنی که یک نتورک 255 هاست داره. بسیار ساده. از 0 الی 255 دانه اپارتمنت داره توتال یک بیلدینگ. خب توتالی 256. صفرش هم حساب میکنیم کدیش؟ اونو بیسمنت شام حساب میشه دیگه. یک بیسمنت شام حساب میشه، یکی دیگه شام تخت بام شام. توتال چقدر قابل یوز است؟ 254. خیلی 0 و 256 چرا یوز نمیشه؟ 255ش با خاطر گفتیم صفرش NID است، 255ش BID است. اینها گفتیم قابل یوز نیست. اما قسم فکر کنه که بیسمنت هم قابل یوز نیست، همیشه به خاطر پارکینگ یا پا یوز میشه. تخت بامش به خاطر چی یوز میشه؟ یگان هواخوری و عوض و چطور و چنان، یعنی خلاصه به خاطر رهایش نیست. خب اولین آی پی چی گفته میشه؟ NID و آخرینش BID. صحیح است. And this building is correct building for our request ما رو پوره میکنه. ریکوست ما چقدر بود؟ که ما 100 آی پی نیاز داریم به هاست اپلای کنیم و این 254 دانه آی پی میده. 100 تا ما رو خوب پوره کرد. حالا ببینین Now for 100% that is requested this building گفته میشه که تا 100% این قدرش استفاده شد. باقیش چی میشه؟ NID هم NIDش یوز نمیشه و در آخر BIDش هم یوز نمیشه. Now 155 apartments are not used and these apartments are free. دیگه هم چقدر ضایع شد فی الحال؟ بیکار ماند.
155 به کارمند ما 100 تاش یوز کردیم. حال موضوع چی است؟ After passing some days 100% want to separate from each other. این 100 نفر کس چون 100 آپارتمان گرفتن جدا میشن از هم، میخواین جدا شن، جنگ کردن، جدال کردن، هر سه کس want to separate in 5 group. میخواین که در 5 گروپ جدا شون و هر گروپشان 20 نفر، هر گروپشان یعنی 20 دیپارتمنت جدا شون. 20 دیپارتمنت یک گروپ جدا که شما که ما غرض نداری کتی گروپ دوم 20 دیپارتمنت جدا، دیپارتمنت نه اپارتمنت ساری، و گروپ سوم هم 20 اپارتمان، گروپ چهارم هم 20، گروپ پنجم هم 20 اپارتمان. توتال چند میشه؟ 100 اپارتمان. صحیح است؟ Now we have a good and easy solution. توتال 100 اپارتمان 20 تانه جدا کردیم، 5 گروپ تقسیم کردیم. اینا چی باید کنیم؟ باید بر هر کدام امی گروپ جدا بلدینگ دیگه خلاصه جور شوه، نه قسم شوه. باید هر کدامشان جدا آی پی بگیرن. ببینین این جدا یک نتورک است، این جدا نتورک است، 2 3 4 5 جدا نتورک. به هر کدامشان جدا مجبور ما بلدینگ جور کنیم. اما قسم جدا بلدینگ جور کنیم یعنی جدا نتورک بگیریم. گپ سر اصلا چی است؟ سر نتورک است. تشبیهش ما چی دادیم؟ بلدینگ ها رو دادیم. اینا به هر کدام از این نتورک دادیم، نتورک جداگانه. هر نتورک جدا باز در خود چقدر آی پی هاست داره؟ 255. اینا باز چقدر ضایع میشه؟ از او بیشتر ضایع میشه. هر گروپ چند اپارتمنت؟ 20. گفتیم که هر گروپ 20 تا جدا شود. 20 تا جدا شود باز بیخی زیاد ضایع میشه. اوکی؟ بیخی چقدر؟ 235 ضایع میشه. آفرین. توتال از 1 الی 20 استفاده است، باقیش از 21 الی 255 ضایع شده میره. یعنی فکر کنید که به هر گروپ با جدا نتورک بدیم باز ضایع شده رفت. خواستن نه جدا شون، یک جدا شون خو نمی چاره است که این چاره را پیش میبریم باز ضایع میشه نتورک. آی پی آی هاست ضایع شده میره. خیلی چی میکنیم؟ big problem in previous in scenario. پرابلم چی است؟ آی پی ها ضایع میشه. waste IP for example in public. اگر در پابلیک آی پی بخریم این کار انجام بدیم این بیخی حماقت کلان است. آی پی آی پابلیک اگر بخریم و این کار انجام بدیم خوب نیستی، چرا که هاست ها ضایع شده میره. خیلی چی کنیم؟ دیگه موضوع سکیوریتی هم است. سکیوریتی یعنی چی؟ میتونه که اونقدر آی پی آی که بیکار مانده اونها را هکرها استفاده کنن. آیسته با داینده ها میفهمین و آی پی ها را چطور با هکرها استفاده میکنن. اگر بفهمن که این آی پی ها سابنت نشدن اینا رو میشن استفاده کنن. و سابنتینگ از زیادتر هم در چی صورت میگیره؟ دمی آی پی آی پابلیک که یا آی اس پی آی کار میکنن، سابنت میکنن که اگزکتلی یک دانه آی پی به یوزر برسه، یک دو آی پی به خود آی اس پی. خلاص دیگه در بین آی پی ضایع نمونه. مثل که امیالی ما دیدیم در هر نتورک چقدر آی پی ضایع شد. اون آی پی ها ضایع یعنی خالی هستن. او خالی ها رو میتونن که ما استفاده کنیم، هکرها استفاده کنن. البته public IP. Now what is the solution to separate 100 PCs into 5 parts and even not to waste a single IP? یک IP هم ضایع نشود. بر 5 بخش تقسیمشون کنیم، IP هم ضایع نشون و گروپ هم خوب صحیح و هم جدا شون و تقسیم شون. چی است solution؟ subnetting که امروز میخوانیم. اون اگر ما از یک طریقه جدا کردیم برشون جدا بلدینگ جور کردیم، جدا نتورک دادیم، دو جدا هم که بود ضایع شد از پیشان. خیلی چه قسم کنیم؟ باید اینا رو قسم جدا کنیم که آی پی ضایع نشه خلاصه و بر هر کدامشان فیکس آی پی برسه. صحیح است؟ اینا میگیم subnetting. What is subnetting? Subnetting چی است؟ The process of dividing one single network into multiple subnetwork is called subnetting. یک نتورک عمومی را تقسیم کنیم به چند ساب نتورک. یک نتورک عمومی را اصلی را به نتورک های فرعی تبدیل کنیم. مثل یک مثال، اینی اتاق مکمل یک اتاق عمومی است. این را 4 پارتیشن کنیم. 4 پارتیشنش کنیم پس ایش میشه یعنی خودش در عموم یک نتورک است. این را 4 پارتیشن 4 تا کنیم، 4 تقسیم کنیم، یک دیوال بشانیم یا هر سه کس میشه ساب نتورک. هر پورشن خالی هر پارتیشنش جدا خودش چی گفته میشه؟ یک ساب نتورک گفته میشه. چی کردیم؟ ما ایره ساب نت کردیم یعنی که تقسیم بندی کردیم. اما قسم ما نتورک ها رو میتونیم
تقسیم بندی کنیم، جدا جدا بسازیم، گروپ بندیشون کنیم، اما یک نتورک باشه بعد جدا شوند، ضایع نشه آی پی. یعنی امی 255 هاست آی پی را قسمی از هم جدا کنیم که اینها با یکی دیگه کنکشن هم نتونن و انمی آی پی ها یوز شوند. دیگه آی پی ضرورت نشه ما استفاده کنیم. مثل که ببینین اینجا ما چی کردیم؟ بر هر 20 نفر یا یک گروپ 5 گروپ است، بر از اینا جدا جدا نتورک گرفتیم. اینا ضایع شد. خیلی ما این کارو نمیکنیم. انمی یک دانه بیلدینگ باشه و این قسم عیار بسازیم بر از اینها که با این 5 گروپ با یکی دیگه کنکشن هم نتونن، صحیح است؟ کنکشن هم نتونن و اینها فیکس پورا بر از اینا بینشان تقسیم بندی شود. حالا ببینیم گفتیم که سبنتینگ چی است؟ یک نتورک عمومی را با چند نتورک فرعی تبدیل کنیم با یکی دیگر اینا کنکشن هم نتونن و جنگ جدال هم بینشان صورت نگیره و وایسانی در بین خود خوب بتانن اما گروپ ها در بین خود ندارن. در داخل هر گروپ هر قدر دیپارتمنت که هست اونها بتانن اما گروپ های جدا که شدن اینها نتونن. اما از یک بیلدینگ استفاده کنن، از یک نتورک استفاده کنن. خلاصه نتورک کلاس سی 255 هاست داشت، اونم 255 قسم عیار بسازیم با هم تقسیم کنیم که اینها از هم جدا شوند و آی پی ضایع نشوند. اون آی پی ضایع شده رو باز رزرو بانر پیش خود. خب توتال چقدر کلاس سی یا ای تاونشیپ چی داره؟ بیلدینگ داره، بیلدینگ خود زیاد داره. خب اینه قدر هاست داره هر بیلدینگش 255 هاست یا اپارتمنت داره. Now subnetting separate one single building or network to multiple sub buildings or subnetworks. در ریالیتی خود یک چیز نیست، اوکی؟ بیلدینگ مایده شما باید فکر کنیم اما قسم که یک نتورک است. خلاصه ایره چی کردیم؟ ما تقسیم بندی کردیم. اینه از 0 الی 31 جدا یک دانه تقسیم شد یک گروپ، از 32 الی 66 جدا، از 64 تا 95 جدا. خلاصه مشخصا ما تقسیم بندی کنیم، هیچ کسی با یکی دیگه کنکشن هم نتونن و در بین خود خوب بتونن اما گروپ ها در بین مختلف خود کنکشن نتونن. آی پی ها ضایع نشه. خلاصه اون آی پی هایی که مانده بودین در آخر سرخ اونا ضایع نشه، اونا رزرو شدگی و جبانه. NID و اینها که هستن NID باز گفته میشن، اولین آی پی و آخرین آی پی شان چی گفته میشه؟ BID گفته میشن هر کدامشان. یعنی باز اینی سب نتورک هم هر کدامش جدا جدا NID و BID هم می داشته باشن. اوکی، ما چند طریقه داریم که سبنت کنیم. یکی FLSM، طریقه FLSM است، Fixed Length Subnetting. Fixed Length Subnetting یعنی چی؟ قسمی سبنت کنیم که گروپ ها را قسمی یعنی جدا بسازیم، هر گروپ با دیگر گروپ مساوی باشه. مثل که ما سی 5 گروپ تقسیم کردیم و هر گروپ سی دانه آی پی داشت. دیره فکرتان است؟ از 0 الی 31 توتال چند دانه میشه؟ 32. اما یکی اولش استفاده نمیشه، آخرش استفاده میشه، توتال سی آی پی قابلی. هر کدوم از این سبنت سی آی پی یوزیبل داره، قابل یوز است. اینا میگیم ما فیکس لنت سبنتینگ. فیکس لنت که فیکس باید باشه. کم یعنی ایتونه یکیش 30 باشه، یکیش 50، یکیش 40، یکیش 60. کلشان گروپ ها فیکس برابر سبنت شون، جدا شون از هم. یک چیز براتون بگم، فلال تیوری است. یک 50% هم که از این کانسپت بگیرین that's enough. بازی را پرکتیکل کار میکنه 100% میشه. اوکی؟ ساس تا 63 باز یک دارم میشه. باز دیپ رفت. VLSM چی است؟ Variable Length Subnet Mask. یعنی که گروپ ها different باشن. یکیش مثلا 20 باشه، یکیش 2 باشه، بیخی 2 دانه آی پی داشته باشه. یکیش 1000 دانه باشه، یکیش 1,000,000 دانه باشه. فرق کنن اصلا. یکیش 10,000 باشه، یکیش 20,000، یکیش مثلا 500 باشه، یکیش 1,000 باشه. different. نظر به ضرورت. خلاصه مطلب ما است نظر به ضرورت. یعنی یک کمپانی یک نتورک داره، او را قسم باید سبنت کنیم نظر به گروپ های مختلف. گروپ دیپارتمنت آی تی را جدا مثلا 100 تا یوزر داره، اچ آر جدا مثلا 20 تا یوزر داره، سیلز جدا که مثلا 10 تا یوزر داره. او را قسم عیار بسازیم که به هر کدامشون مشخص اون قدر آی پی برسه. صحیح است؟ این را میگیم ما سبنتینگ.
به خاطر از اینکه سابنتینگ صحیح باز ما باید بفهمیم